سلام دوستان عزیزم، امیدوارم که عالی باشید. به کانال آشپزی دلچسب خوش اومدین. بریم با هم طرز تهیه این شنیسل‌های فوق‌العاده ترد و خوشمزه رو ببینیم که از خوردنش سیر نمیشید. با این روش علاوه بر این که شنیسل کاملا مغز پخت میشه، نرم و خوشمزه و آبداره و اصلا خشک نمیشه. لایه سوخاریش هم که بی‌نظیره. بریم با هم ببینیم. برای درست کردن شنیسل من میخوام از 2 تیکه سینه مرغ استفاده کنم که هر تیکه رو از وسط یه برش افقی میزنم و به 2 تیکه نازکتر با ضخامت مساوی تقسیم میکنم. برای این کار باید دستمون رو مثل تصویر روی مرغ بذاریم و تا انتها برش بزنیم. هر 2 تیکه مرغ رو به همین شکل برش میزنیم. برای اینکه مرغمون یه مقدار نازک‌تر بشه و همه قسمتاش ضخامت یکسانی داشته باشه، یک کیسه فریزر رو میبریم و مرغ رو بین کیسه فریزر قرار میدیم و با بیفتک کوب یا وردنه یا گوشت کوب یه مقدار میکوبیم که قسمت‌های ضخیم‌ترش هم نازک‌تر بشن و همه قسمت‌ها به یه ضخامت برسن. خیلی بهتره که یه مقدار بافتش باز بشه، چون باعث میشه که هم بهتر و سریعتر بپزه و همین که ظاهر بهتری داشته باشه. فقط دقت کنید که خیلی محکم نزنید که بافتش از هم جدا نشه. الان همینطور که در تصویر مشاهده میکنید همه قسمتاش یه ضخامت داره. میذاریمش کنار و همه تیکه های مرغ رو به همین شکل میکوبیم. همه تیکه های مرغ آماده شده و اندازهشون تقریباً 1.5 برابر اندازه اولشون شده. بریم سراغ مزه‌دار کردنش که در نهایت یه مرغ خوش عطر و طعم داشته باشیم. من برای مزه‌دار کردن سینه‌های مرغ از 2 قاشق چایخوری سرصاف نمک استفاده کردم که سلیقه‌ایه و میتونید کم یا زیادش کنید. 1 قاشق چایخوری پودر پاپریکا، 1 قاشق چایخوری پودر سیر، 1 قاشق چایخوری پودر پیاز، 1/3 قاشق چایخوری پودر زنجبیل و نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه استفاده کردم. قاشقی هم که استفاده کردم قاشق چایخوری استاندارد با این سایز هست. حالا همه ادویه ها رو با هم مخلوط میکنیم. ادویه ها رو که مخلوط کردیم به مرغ اضافه میکنیم. یک قاشق غذاخوری پر سس مایونز اضافه میکنیم. آب نصف یه لیمو ترش هم بهش اضافه میکنیم. حواستون باشه که خیلی آب لیمو نریزید که مرغتون سفت نشه. حالا همه قسمت‌های مرغ رو به مواد آغشته می‌کنیم. دوستان عزیزم، ترکیب این مواد برای شنیسل و سوخاری‌ها فوق‌العاده است و باعث میشه که مزه‌ای حتی خوشمزه‌تر از سوخاری‌های فست فودی‌ها داشته باشه. برای اینکه بتونید همه قسمت‌ها رو راحت‌تر به ادویه آغشته کنید، میتونید 1 قاشق غذاخوری آب سرد اضافه کنید. الان این مرغ‌ها آماده است و میتونید استفاده کنید، اما بهتره که بذارید 2 ساعت توی یخچال بمونه که حسابی مزه‌دار بشه. من الان روی ظرف سلفون کشیدم و میذارم 2 ساعت توی یخچال استراحت کنه تا کاملا مزه‌دار بشه و طعم مواد به خوردش بره. بعد از 2 ساعت میریم سراغ آماده کردن روکش سوخاری شنیسلمون. توی یه ظرف 1 لیوان آرد میریزیم و بهش 1 قاشق چایخوری نمک، 1 قاشق چایخوری پاپریکا، 1 قاشق چایخوری پودر سیر، 1 قاشق چایخوری پودر پیاز و نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه اضافه میکنیم و خوب ادویه ها رو با آرد مخلوط میکنیم.
حالا آرد مزه‌دار شده‌مون رو فعلا میذاریم کنار. برای لایه روی شنیسل من میخوام از پودر سوخاری پانکو دونه درشت استفاده کنم که با این پودر سوخاری شنیسل فوق‌العاده خوشمزه میشه و ظاهر خیلی خوب و اشتهاآوری پیدا میکنه. البته شما میتونید از هر نوع پودر سوخاری که مایل هستید استفاده کنید. آخرین ماده‌ای که لازم داریم تخم مرغ هست که باعث چسبندگی مواد سوخاری به مرغ میشه. من 2 تا تخم مرغ رو توی یه ظرف میشکنم و بهش کمی نمک اضافه میکنم و خوب هم میزنم که از لختگی در بیاد و کاملا یک دست بشه. تخم مرغ هم کاملا یک دست شد و الان مواد روکش شنیسلمون آماده است. مرغمون هم آماده است و حسابی خوش عطربو و مزه‌دار شده. برای درست کردن شنیسلمون اول مرغ رو آغشته به آرد میکنیم و بعد میزنیمش توی تخم مرغ و بعد با یه لایه از پودر سوخاری روش میپوشونیم. مرغ رو میذاریم داخل آرد و خوب با آرد کاور میکنیم. آرد اضافیش رو میگیریم و میذاریمش داخل تخم مرغ. همه قسمتاش رو به تخم مرغ آغشته میکنیم. تخم مرغ باعث میشه که آرد سوخاری بهش بچسبه. حالا یکم نگه میداریم تا تخم مرغ اضافیش بریزه و بعد سریع میذاریمش داخل پودر سوخاری. روش پودر سوخاری میریزیم و فشار میدیم که بهش بچسبه. یکی 2 بار برمیگردونیم، روش پودر پانکو میریزیم و فشار میدیم که یه لایه ضخیم سوخاری روشو بپوشونه. همه قسمت‌های مرغ رو کاور میکنیم. الان روکش سوخاری شنیسلمون آماده است، میذاریمش کنار و بقیه شنیسلا رو هم آماده میکنیم. همه شنیسلا که آماده شد میریم که بپزیمشون. یه مقدار روغن در تابه میریزیم و میذاریم داغ بشه. مقدار روغن بستگی به خودتون داره. شنیسل نیازی به روغن زیاد و شناور شدن در روغن نداره. روغن زیادی هم جذب نمیکنه. مقداری روغن که شنیسل قشنگ سرخ بشه کافیه. من این مقدار روغن ریختم. شما میتونید کمتر از اینم بریزید. روغن که داغ شد شنیسلا رو میذاریم داخل تابه و اجازه میدیم یه طرفشون سرخ بشه. بقیه رو هم میتونید بذارید توی یخچال که بعداً سرخشون کنید یا داخل یه تابه دیگه جدا سرخشون کنید. فقط دقت کنید حرارت نه زیاد باشه که سریع سرخ بشه و مغز مرغ خوب نپزه و نه زیاد کم باشه که کلی روغن جذب کنه و مرغتون خشک بشه. کافیه که با حرارت متوسط و در باز اجازه بدین که بپزه. یه طرفش که سرخ شد برمیگردونیم تا طرف دیگه هم سرخ بشه. وقتی یه سمتش مثل تصویر کاملا سرخ شد میتونید برگردونید. چون ضخامتش کم هست با حرارت متوسط کاملا مغز پخت میشه. هر دو طرفش که سرخ شد از داخل تابه برمیدارم و میذارمش روی دستمال جاذب روغن تا روغن اضافیش گرفته بشه. بعد از اینکه روغن اضافیشو گرفتید از روی دستمال بردارید تا لایه سوخاریش نرم نشه و ترد بمونه. شنیسل مرغ خوشمزمون آماده است. ببینید چقدر ترد و عالی شده. لایه سوخاریش هم کاملا ترد شده و حسابی به مرغ چسبیده و به هیچ عنوان ازش جدا نمیشه. دوستان عزیزم سیب زمینی سرخ کرده رو هم فراموش نکنید که ترکیبش با این شنیسل فوق‌العاده میشه. قبلا طرز تهیه سیب زمینی سرخ کرده رستورانی رو گذاشتم که اینجا لینکش رو براتون میذارم.
این شنیسل فوق‌العاده ترد و خوشمزه است. علاوه بر اینکه کاملا مغز پخت شده، نرم و خوشمزه و آبداره و اصلا خشک نشده. لایه سوخاییش هم که بی‌نظیره. دوستان عزیزم ممنون از همراهیتون. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانالم رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که اگر ویدیو جدید گذاشتم باخبر بشید.